موضوع صحبت امشب ما درباره اینکه حقیقت چیست و در موارد مختلف ارزش اون حقیقت چی هست. سوژه خوبی باید باشه، درسته؟ حقیقت چیز ساده ای نیست که بشه اون رو معنی کرد. چون مجهول هست بیشتر تا معلوم. یه مقدار حقیقت‌های ظاهری هست، یه مقدار حقیقت‌های درونی هست و بیشترش هم میشه گفت که درونی هست تا به ظاهر. بذارید من یه مثالی بزنم خدمتتون. اگر من یه توپی بیارم اینجا و این توپ یه طرفش سبز باشه و یه طرفش نارنجی باشه، طرف سبز به طرف من هست و نصف این توپ که نارنجی هست به طرف شما هست، به احتمال قوی شما اصرار خواهید کرد که رنگ این توپ نارنجی است، درسته؟ منم اصرار میکنم میگم نه شما اشتباه میکنید، سبز هست، چون هیچ کدوممون نمیدونیم که این توپ دو رنگ داره. پس این حقیقت رو ما از دیدگاه خودمون نگاه میکنیم. در واقع یه واقعیتی هست، یه توپی هست، یه چیزی که ملموسه، میشه لمسش کرد و میشه دید. حالا این رو شما نگه دارید، بعد میبینید که یه نفر دیگه میاد و این هر دو طرف رو میبینه. این شخص میگه که هم نارنجی هم سبز، درسته؟ بعد یه شخص دیگه، یه شخص چهارمی میاد میگه که این نه نارنجی نه سبزه، بلکه یه طرف توپ آبیه، یک هم قرمزه، ولی یه چراغ زردی اون بالا هست و اون میتابه آبیه رو کرده سبز و قرمزه رو کرده نارنجی. با زرد که قاطی میشه نارنجی. این خودش نشون میده که ما حقیقت رو از جنبه‌های مختلف میبینیم با دید خودمون. سر همین موضوع میتونه بین این 4 نفر دعوا بشه. حالا یه روی خود وسیع‌تر کنیم، یه توپی بیاریم که مربع‌های رنگ‌های مختلف رو داشته باشه و طوری هم این توپ رو درستش کنیم، تزیینش کنیم که چندین گروه مختلف هر کدوم به رنگ که این نگاه میکنن، یکی زرد میبینه، یکی آبی میبینه، یکی سفید میبینه، یکی قرمز میبینه، یکی نارنجی میبینه، هر کدوم یه رنگی میبینن. بعد هم میزنه تو سرکله هم دیگه که حقیقت با منه، تو دروغ میگی، من دارم سبز میبینم، چطور شما داری آبی میبینی؟ این خودش نشون میده که ما از بعدهای مختلف به این دنیا نگاه میکنیم و این خودش به طبیعه خیلی چیزا رو مورد سوال قرار میده. یه بیانی هست از ولی عبدالله شوقی افندی، ایشون میفرمایند که حقیقت نسبی هست. بعد یه پسری حتی تو آنلاین ایران گرفتی چطور حقیقت ادیان میتونه نسبی باشه، چون مطلق گرایی مخصوصا در دین خیلی زیاد هست که حقیقت مطلقه، عوض هم نمیشه، همون یکی که اومده درست گفته و تمام حقیقت تو به اصطلاح وجود ایشون هست. و این هم خودش البته مطلق گرایی نسبت به حقیقت میتونه اشکال دیگه ایجاد بکنه. ببینید، فرض کنید 500 سال پیش من و شما تو یکی از این کوچه های دهات، اون موقع که زیاد شهری به اون فرم وجود نداشت که آسفالت باشه،
خاک بود دیگه. راه میریم، خوشحالیم که سالهاست زندگی کردیم و میگیم چقدر این دنیا اعتبار داره. صبح که بلند میشیم از شرق خورشید بلند میشه، شب که میخوایم غروب که میشه خورشید اون طرفی طلوع غروب میکنه، این طرف میاد خودش ظاهر میکنه که شرق باشه، اون طرف هم که غرب باشه. خب so far so good، خوبه. خودمون هم این اصطلاح رو به کار میبردیم دیگه. طلوع آفتاب از شرق است و غروب آفتاب هم در غرب هست. بعد اینا فکر میکنن این ثبات زمین هست و خورشید هم اونجا ایستاده و خورشیدی که در واقع داره تکون میخوره، یه دفعه میره شرق، یه دفعه غروب میکنه، این طرف زمین میره به غرب. خب سالها طول کشید. کوپرنیکوس اول بود که حدود قرن 16 و بعد گالیلیو قرن 17. کوپرنیکوس اون حرف زد، قبل از اون هم حتی افلاطون اشاره کرده بود که زمین تکون میخوره، زمین میچرخه. ولی خب کوپرنیکوس اومد و گفت زمین میچرخه بود، بیشتر حالت تئوری داشت. و بعد گالیلیو که ایتالیایی بود، کوپرنیکوس مال لهستان بود، این ایتالیایی اومد یه تلسکوپ درست کرد و اینو نگاه کرد و دید که زمین میچرخه. من نمیدونم چند نفر شما یادتون میاد، من خوب یادم میاد که بچه که بودم گاهی وقتا تو تابستون گرما رو پشتمون میرفتیم میخوابیدیم دیگه، داغ بود. پدرم گاهی وقتا ما رو میبرد عراق، اونجا ده داشت، اونجا میرفتیم تابستون برای گردش. گاهی وقتا تو خود تهران داغ بودیم، اونجا رو پشتمون که میخوابیدیم و از خطراتش اینا بگذاریم و رو پشتمون میخوابیدیم. فلت هم بود اون موقع دیگه، مسطح. یادم گاهی وقتا نگاه که میکردم به آسمون میدیدم این ستاره های 7 برادران رو، نمیدونم یادتون میادم، میشمردیم اینا رو. اگه نصف شب حوالی ساعت 2-3 صبح بیدار میشدم میدیدم اون ستاره ها رو نمیبینم. ولی از این مغز پوک بنده نمیگذشت که این زمین داره میچرخه. بر همین هم هست که الان یه ستاره های دیگه رو داریم میبینیم. خب خیلی جلوتر اونایی که متفکر بودن این از ذهنشون گذشته بود که این زمین روتیت که میکنه به طبیعی چیزی که ما میبینیم تغییر از لحاظ ظاهری تغییر میکنه. گالیلیو اومد با تلسکوپش این رو تحقیق کرد و دید بله هر 24 ساعت یه بار ما میچرخیم. بر همین هم هست که این 2 نفری که ما که تا داشتیم راه میرفتیم تو دهمون 500 سال پیش، این زمین بوده که داشته میچرخیده که خورشید از شرق طلوع میکنه و در غرب غروب میکنه. و خب این زمان میخواست تا درجه اطلاعات ما بیشتر بشه، علم ما بیشتر بشه و ما بتونیم تشخیص بدیم که شرق کجاست، غرب کجاست، آیا زمین میچرخه، آیا خود خورشید میچرخه، زمین در دور خورشید هر 1 سال یه بار میچرخه دیگه، هم خودش میچرخه هم یه بار هم دور جناب خورشید میچرخه. خب همه اینا بعدها کشف شد به اسم علم و دانش. بنابراین حقیقت فرق نکرده بود، نه خورشید فرقی کرده بود، نه 7 برادران فرقی کرده بودن، نه ستاره ها، نه این زمین، نه ما. همه اینا طبق خیلی نظم صحیحی یا در حرکت بودن یا ساکن بودن یا هر جوری بود. بنابراین چی تغییر کرد؟ فهم و شعور ما انسان ها و دیدگاهمون. پس بنابراین وقتی که از ولی الله بفرمایند حقیقت نسبی هست، نه اینکه خود حقیقت هی در حال تغییر هست، بلکه من و شما برداشتمون از اون حقیقت تغییر میکنه و این موضوع خیلی مهمی هست. آیا اشاره کردم گفتم که حقیقت مجهول هست، بیشتر همیشه معلوم نیست.
نسبی هم هست و استمراری هم هست. هرچه خوبه انشاءالله سنمون بالاتر میره یه مقدار حقیقت‌های دیگه‌ای رو بهتر میفهمیم و حقیقت هم از لحاظ معیار سنجشش معمولا رو فکت تشریح فکت وقتی ما میگیم فرض کنید دیدید که پشت تلویزیون وقتی یه نفر که فرض کنید سیاستمدار هست دروغی میگه چیکار میکنه تلویزیون؟ میره فکت چک میکنه، میره چند تا نوت‌های سابقش رو میاره میگه اینجا اینو گفت اونجا اونو گفت اونجا اونو گفت، اینا رو جمع میکنه که طرف رو جلوه بده که آدم راستگویی نیست که به کرات من فکر نکنم تنها کسی هستم اینا رو میبینم، شما حتما مرتب دارید اینا رو میبینید و خب به طبیعه وقتی که اعتبار یک انسان کم بشه به خاطر دروغ‌های متفاوت که بعدم فکت چک بشه، خب اون اعتبار اون انسان تو جامعه کمتر میشه. الان خیلی رو این دارن فکر میکنن، حتی در سطح دانشگاهی رئیس دانشگاهی داشت صحبت میکرد که میگفت truth is in trouble. truth یعنی هم حقیقت، is in trouble. حالا حتی میگفت که ما در دانشگاه ها رو باز کردیم که از طریق علم و دانش حقیقت انتقال بدیم به بچه ها. ببینید این موضوع تا موقعی درسته که اون تحقیقات علمی هم که میشه نمایانگر حقیقت باشه. فرض کنید اگر شما یک کمپانی دراگ میکینگ دارید، مدیکیشن میکینگ که برای بگید های بلاد پرشر و بعد میرید در این حتی یه تغییراتی ممکنه بدید، یا برید تو کسایی آزمایش بکنید و یا فرض کنید گاهی از اوقات پولی بدید به یه گروهی که برن با یه گروه دیگه اون رو تستش بکنن و یا آزمایشش بکنن که ببینن که آیا فرض کنید فشار خون این افراد پایین میاد یا نمیاد. گاهی وقتا ما دیدیم حتی کمپانیایی که in the name of research تحقیقات علمی یه مقدار میاد یه پولای اینجا اونجا خرج میکنن که نتیجه علمی اونها هم کاذب در میاد، که البته بعد از مدتی خب ما داریم که تشکیلاتی داریم که بعد چک بکنه و سرسرات آن بندازه، ولی در عرض این مدت ضرر و زیانی به یه عده رسیده شده. پس بنابراین وقتی ما میگیم truth که همون حقیقت باشه، همون آنستی باشه، زیاد نمیشه گفت آیا دروغش کوچیکه یا دروغش بزرگه. اگر رئیس یه مملکت دروغ بگه خب به احتمال قوی تعداد بیشتری رو تحت تاثیر قرار میده، ولی اگر من نوعی یا X یا Y یا نفر دیگه دروغ بگه، ممکن بسیاری که با چه جمعی داریم صحبت میکنیم، یکی این و بعد حتی دیدیم دروغای شخصی بین دو نفر گاهی وقتا مونده تو ذهن طرف. من هیچ یادم نمیره سالها پیش مادرم یه داستانی رو شرح داد، گفت فلانی رفت یه لباس خرید و قیمت این لباس رو به من دوبل گفت. من رفتم همون لباس رو خریدم و فرض کنید بیش از نصف قیمت اون. بعد میگه تو چرا این کار کردی؟ نه من نصف قیمت خریده بودم، تو بنابراین گرانتر خریدی. میگه هنوز تو فکرش باقی مونده بود که بعد از سالها یه دروغ به نظر کوچیک چه تأثیری گذاشته بوده که این رفته یه مقدارم بیشتر داره فکر کرده داره خوب خرید میکنه. پس بنابراین که این پوزای دروغی هم که صحبتش میکنیم همینا میتونه اشکال آفرین باشه که بعد از سالها یک انسانی رو به خاطر میاره، بعد از سالها دخترش به خاطر میاره اون دروغ رو و بیاد با شما شریک بشه. این نشون میده که دروغ کوچک و بزرگ بیشتر تو ذهنیات ما هست. خیلی چیزا میمونه و بعدها زجر میده یا در هر حال تجدید خاطرات منفی میکنه در شخص. اینه که این حقیقت گویی که در آثار در ادیان هست، در همه ادیان هست،
این هم خیلی موضوع مهمیه برای هم بهتر شدن خودمون و اینکه نفعمون به دیگران برسه نه ضررمون به دیگران. حالا یه چند تا مطلب دیگه اینجا هست که میخواستم بگم راجع مثلا فکت چکینگ. یه مطلب دیگه این هست که فرض کنید شما تو یه تصادفی هستید، یه نفر میگن شاهده که شما داشتید میرفتید، یه نفر اومد تو خط شما و شما زدید، فرصت هم نداشتید که استاپ بکنید. این از لحاظ برون این بهش میگن فکت چک. یه فکتیه دیگه، یه اتفاقی افتاده، یه فنومنانی هست، یک در واقع یک اتفاقی افتاده، یه چیز ملموسی هست، دو تا ماشین همدیگه رو به هم زدن. حالا من شاهدم، از این طرف دارم میبینم، از این زاویه، یه شاهدی دیگه تو همون فریوی داره از این زاویه میبینه. ما میبینیم راپورت های ما وقتی که میریم پلوی قاضی، راپورت فرق میکنه دیگه. چرا؟ چون من از یه زاویه دیدم یه چیز دیگه دیدم، ما از این زاویه دیگه دیده یه چیز دیگه دیده. این از لحاظ ظاهریه که قاضی اینا رو میسنجه که ببینه حق با کی بوده. حالا این که میگه که وقت نداشته که فرض کنه توقف کنه، ممکنه سرعتش زیاد بوده، یه دلیلش میتونه باشه. یه دلیل دیگه ممکنه مثلا دیده که این راننده زنه، این با زنا زیاد چایی نمیخوره، خوشش هم نمیاد، گفت برم بزنم به این که دیگه جرئت نکنیدش برو به من بیاد. میخوام بگم به ظاهر شما حقیقت رو نمیتونید همیشه ببینید، خیلی چیزا هم درونی هست که از طریق تحقیقات خیلی زیاد وکلا حتی سعی میکنه من رابطه این آقا با خانم‌ها چطور بوده، آیا این تنفر ذهنی داشته نسبت به زن که حتی به موقع استاپ نکرده اومده این خانم رو تنبیه بکنه حتی تو منطقه فرض کنید تو فریوی. پس اینا چی نشون میده؟ نشون میده که معیار سنجش حقیقت همیشه برونی نمیتونه باشه، خیلی دفعات درونی هست. بر همین هم هست که خیلی وکلا سعی میکنن نیت سنج بشن و نیت سنجش هم کار آسونی نیست. خیلی چیزها رو باید به هم ربط بدن که به نیت طرف پی ببرن که چرا این اومده به این زده. مثلا یه مثال فرض کنید بود و البته مثالهای خیلی دیگه‌ای هست راجع به نسبی بودن حقیقت، ولی نسبی بودن حقیقت بیشتر از دیدگاه ما هست نسبت به حقیقت تا خود حقیقت. یه حقیقت کلی ما میگیم در این عالم هست، حالا بنیان گذارش کی بوده روش جنگ و دعوا هست، خدایی بوده نبوده روش جنگ و دعوا هست، ولی یه چیزی هست در این عالم که در هر حال نظم داده به این عالم. همین صحبت این ستاره رو که کردیم، یا سانرایز یا سانست، غروب و طلوع آفتاب، اینا همه نظم عالمه دیگه. یک حقیقت کلی وجود داره که نظمی داده به این عالم و این همیشه ثابت بوده، ولی رشد ماها اجازه نمیداده که این حقیقت رو درک بکنیم. پس بنابراین بلوغ میخواد. همین حقیقت رو هم شما درباره ادیان میتونید پیاده بکنید. اگر با دین اصلا میونه خوبی داشته باشید، اگر فقط فلسفی فکر بکنید، شاید یه مقدار با دین کلنجار برید، چون فلسفه بیشتر حواسش تو این هست که رو هر چیزی سوال میکنه. حتما دیدید بچه‌هاتون هر وقت میرن فلسفه میخونن که معمولا بعد از گرفتن یا مدرک لیسانس یا فوق لیسانس کمتر میرن در قسمت‌های ادامه فلسفه، یا میرن تو قانون، یا میرن وکیل میشن، یا میرن مثلا ژورنالیست میشن، بعضیاشون میرن تو دین، ولی دین رو حسابی مورد مؤاخذه قرار میدن، چون فلسفه خیلی از سوالاتش با دین میجنگید، چون جواب میخواست و اون موقع بالاخص جوابها کمتر بود. احتمال فهم انسان‌ها، حتی کشیش‌ها، آخوندا، رؤسای مذهبی،
خودشون هم درست چیزی نفهمیده بودن، به مردم هم هی میگفتن که سوال نکنیم، خدا یکیست، دربارش اصلا سوال نکن، حقیقت هم یکی، بنابراین تو سوال نکن و همه چیز is going to be okay. در واقع یک اعتقاد به اصطلاح خیلی تحمیل کننده روی اینا پیاده میکردن و اگر هم کسی سوالی میکرد میگفتن کافر، ماکر، یا مغرضه یا مبغض یه چیزی از توش در میوردن یا پالمیش کجه، یه همچین اصطلاحی به کار میبردن. بنابراین افراد اجازه نمیدادن که راجع به دین سوال کنن. فکر نکنید که اون موقع اینطور بود. من پرویزا تو دانشگاه چپمن یونیورسیتی صحبت میکردم، یه استادی بود داره اونجا، اتفاقا این خانم یهودی هم هست، مال اسرائیل هست. این هر سال ما رو دعوت میکنه بریم اونجا راجع به health and healing، راجع به سلامتی اونجا چیزا از دیدگاه بهایی براشون صحبت بکنیم. من با شاگردان 45 شاگرد بودن، چون هنداتی که داشتم مهندسه بود و نصوص رو خوندیم و یه مقدار راجع به health and healing و اینا صحبت کردیم. اولین سوالی که شاگردان، میخوام بگم تو 21st century یا 21 قرن 21 دست بلند کرد و سوال کرد، گفت دیدگاه بهایی نسبت به heaven و hell چیه؟ دیدگاه بهایی نسبت به بهشت و جهنم چی هست؟ خب این نشون میده where the scare is. میگن وقتی بخواید بفهمید که طرز فکر یه شخصی کجای هست، ببینید چه نوع سوالی میکنه. سوال سائل نشون میده که اون در چه سطحی هست. بعد از همین صحبت ها و اینا که حتی خود استاد در من یه حرف خوبی زد، گفت آخه حضرت عبدالبها با پدر بزرگ این استاد در عراق عرب، که وقتی یهودی ها در عراق عرب بودن همکلاسی بودن، پدر بزرگی خیلی راجع به حضرت عبدالبها خوب گفته بود به این خانم و این تو ذهنش مونده و حتی خود استاد دست بلند کرد و گفتش که ببین این چیزایی که گفته شده مال 100 خورده سال، شاید 200 سال پیش بوده، ولی دیگه هنوز که هنوزه مدیکال اسکولا در عرض 1-2 روز بیشتر، این که گفت 2 ساعت بیشتر لکچر نوتریشن ندارن. ما خراجی داشتیم نوتریشن و بیانات هست عبدالبها که چقدر سلامتیتون تاثیر میذاره و اینا صحبت میکردیم. میگفت هنوز اینها به اون درجه از عرفان مدیکال سکول نرسیده، چون همش تو درگزه. این درد داره این دوا رو بخور، اون درد داره اون دوا رو بخور. حواس که خب یه مقدارم از لحاظی که خب چه غذاهایی میخوری، چه غذایی بخور چه نخور، مثلا چه اطلاعات هم ندارن، نمیشه بلیمشون کرد، نمیشه تقصیر گذاری. بنابراین همین نشون میده که خیلی چیزا رو باید مورد مطالعه قرار داد و نشون میده که حتی دانشجوهایی که امروز دارن درس میخونن با همه این پیشرفت علمی هنوز خیلی از سوالاتشون مال قرن 16 حتی رنسانس داشت مردم رو یه مقدار آگاه‌تر میکرد تا اینکه حواسش تو جهنم و بهشت باشه، چون جهنمی که تو ذهن اینا خیلی دفعات رفته، اگه کار بد بکنی میری تو جهنم و میسوزی تمام عمر تو از این چیزا، بهشت هم کار خوب بکنی که مستقیم میری بهش، هر کدوم هم یه جور توجیه کردن و هیچ وقت نیومدن به اینا بگن که اینها متشابهات هست. کلمه بهشت و جهنم متشابهات هست، تعریفایی که چه در قرآن چه در انجیل هست اینها متشابهات هست، نه اینکه با دیدگاه محکمات نگاه بکنیم و بگیم این هله بعد اینم هونه یا میری اینجا یا اونجا. بهشون هم گفتم من یه شاگردی داشتم وقتی یه موقعی های سکول درس میدادم، دست بلند کرد گفت رفتم فیونرال تشییع جنازه یکی از قوم خویشاش و گفت که دیدم که زمین رو باز کردن و جسد که کردن این تو، این هیون هل کجاست؟ بچه یعنی حدود چه میدونم
کلاس ششم هفتم هشتم بود، میدل سکول بود مثلا، یه همچین سوالی کرد. یعنی دوزاری بچه افتاده بود راجع به هیون اند هل، ولی بعد از گذشت چندین سال، داستان 30-40 سال بشه، چندین سال خانم دانشجو از من سراغ هیون اند هل رو میگیره. میفهمید چرا میخوام بگم هنوز تأثیرات مذهبی، هنوز تأثیرات چیزایی که جنبه خرافی پیدا کرده. خیلی معذرت میخوام، مثلا داستان امام 12 که در چاه گیر کرده، چقدر سوء استفاده شد رو این داستان. اینا همه رو نشون میده که این متشابهات چاه رو نفهمیدن، فکر کردن یه جایی هست، میرفتن طلا جواهراتشون هم مینداختن اونجا، نصب امام میکردن، پول میدادن به اونایی که متصدی اون چاه بودن. حالا میگیم اون موقع، الان هم که حتما این چیزا ادامه داره، ولی در حال حاضر ما میگیم با این همه پیشرفت علمی چرا نه؟ چرا با یک دانشجو فقط سراغ هیون و هل رو بگیره؟ اینجاست که باید فهمی که البته من براش از دیدگاه بهایی گفتم هیون و هل نه. هیون یعنی نزدیکی به خداوند و اطاعت از تعالیمش به شادی شخص و روحش شاد میشه و it's a state of mind. برای شرح دادم. ولی و هل وقتی که در واقع جهنم یعنی دوری از خداوند و این آتش پشیمانی هست، نه آتش یه آتشی روشن کرده باشن که شما رو ذوب‌آهن‌تون بکنن، ذوبتون بکنن، اینجور چیزا نیست. اینا خودش نشون میده که خیلی دفعات ما اومدیم دین رو قبول کردیم به خاطر احساسات. میدونید جمع‌های حسی هست، یه بیانی هست از عبدالبها درباره حس و فلسفه، اشاره میکنن بزرگترین فیلسوف کیه؟ گاو که تو مزار داره غذاشو میخوره، داره سبزاشو میخوره. چرا میگن گاو؟ این هم تشبیهیه. بزرگترین فیلسوف گاو هست، یعنی همش با حسش داره کار میکنه و اینجا اشکال هست. این کلمه متشابهات یعنی ما باید به عقل پناه ببریم، وگرنه بزرگترین فیلسوف گاو هست. اگه همش بریم سر وقت حس، حیوانات بیشتر با احساس و جنبه‌های ارتباطی که دارن که تشخیص بدن، فرض کنید حتی از طریق شامشون، از طریق مزاقشون اینها تشخیص میدن خطر رو. خیلی دفعات حتی بویی که میکنن، حتی خیلی دفعات حافظهشون به خاطر بویی که از طرف دارن. خیلی دفعات سگا وقتی بعد از سالها شما ندیدن بهتون نزدیک میشن به خاطر اینکه جنبه‌های بو کردنشون خیلی قوی هست و خیلی از حافظهشون تو اون هست. ولی ما انسان‌ها عقلمون رو باید بیشتر به کار بندازیم و این هست که خیلی مورد نظر قرار گرفته. حالا حقیقت رو یه مقدار الان علاوه بر اینکه جنبه‌های عاطفی و حسی هست، ببینیم جنبه‌های عقلانیش به چه شکلی هست. فرض کنید ما شهدای اخیر که در ایران داشتیم حدود 222 نفر قطار شهید شدن از سال 1979 تا دیگه بیشتر در 1982 83 دیگه کم شد. 83 آخر اون 10 تا دختر در شیراز بودن و تعداد چون کمتر شد و هدف هم این بود که رهبران بهایی، رهبران یعنی اونایی که عضو تشکیلات بهایی رو بگیرن و گفتن خب ما اگر بیایم اینا رو بکشیم و اینها تبرئه نکنن، تبرئه نکردن یعنی بر نگردن از دینشون. اگر برگردن که خیلی به نفع ماست، چون بقیه هم تأثیر میکنن از اونا. اگر نگردن اصلا فکرم نمیکردن که اینا یه گروه اکثرا هم خیلی تحصیل کرده و برجسته و دنیا دیده و اینا بودن که گرفتن. یکی از اینها آقای کمال الدین بختاور بود. چند نفرتون به خاطر دارید ایشون رو؟ ایشون خیلی فکر فلسفی داشت، درست میگم یا نه؟ خیلی آشنایی داشت
با فلاسفه غرب و جدید و همچنین عالمین علم و اینها معمولاً وقتی هم نطق میکرد، صحبت میکرد، چند تا نصوصی یا اشاره‌ای یا کوتیشنی از این فلاسفه و عالمین زمان خود و قبل ایشون ذکر خیرشون رو میکرد و خیلی مرد برجسته‌ای بود. هیچ وقت هم کسی فکر نمیکرد، کسی که اینقدر وسیع فکر میکنه، کسی که اینقدر فلسفی فکر میکنه، کسی که اینقدر همه چیز رو مورد سوال قرار میده، چون یکی از کوالیفیکیشن های اینکه شما فلسفی فکر کنی همه چیز رو مورد سوال قرار میده، این قبول بکنه و بره جلوی گلوله و بکشنش و تبردی نکنه. یعنی اینقدر براش این مسجل شده بود این حقیقت که حاضر نبود که کتمان بکنه حتی مدت موقت. یه علت عمده این و این رو ما در شهدا در اکثرا دیدیم که علت این که اینها تبری نمی‌کردن یا به ظاهر خودشون رو نمیگفتن نه من نیستم، فقط هم ازشون میخواستن بگن که نیستی. گاهی وقتا ازشون میخواستن که بیان تو روزنامه‌ها یه چیزایی بنویسن، چند تا فحش هم بدن به عبدالوهاب و هاولا و اینا، اینم بود. ولی ایشون در یه سطحی به کمال دین، با کمال در دین بود، رسیده بود این مرد. و آخرین بهایی بود که من در ایران دیدم وقتی از ایران خارج شدم، به ما خیلی کمک کرد در قسمت اسلام شناسی. حالا بگذاریم از این موضوع. علتی که اینها تبری نمی کردن، علت این بود که با حقیقت که نمیشه جنگی. شما اگر میگید این حقه بعد به دروغ بگید، اون حقیقت اعتقادی تا سن به کلی پا در هوا داره، بی ارزش هست. این که اینها خیلی با استقامت، این که خیلی هم عذاب میدادن، چشماشون رو میبستن، تفنگ رو میزدن به طرف دیوار دم گوششون که اینا بترسن و بیان منکر بشن و نمی آمدن این کار رو بکنن. و عاقلانه یعنی جنبه‌های حسی رو فقط نداشتن، حسیشون قوی بود، ولی جنبه‌های عقلانیشون، نامه‌ها رو که من مورد مطالعه قرار دادم و تزم رو در دانشگاه رو اون نوشتم، دیدم اصلا طرز فکر خیلی برجسته، خیلی دنیا دیده. آدمی نبودن که هواشون تو جهنم و بهشت باشه. به ندرت اینها تو نامه‌هاشون من می‌دیدم که صحبت دنیای و بعد که برن قوی هسته با حوالا بگیرن بشینن. اصلا تو این حواله‌های افکار نبودن. یک سطح فکر بسیار عالی، ولی وقتی به حقیقت رسید و به کتمان و این که اون حقیقت رو بذاری کنار که می‌خواد یه حقیقت دیگه رو پروموت کنه، گفتن نه و اینها رفتن و جلوی گلوله و شهادت رو لبیک گفتن. اصلا کلمه شهادت از شهادت میاد، یعنی کسی شهادت میده به حقانیت یک چیزی و وقتی که به حقانیتش داره شهادت میاد، یه دروغ هم که بخواد بگه من نیستم که دیگه خیلی نتیجه برعکسی آدم میگیره از لحاظ ارزش اون اعتقاد و دین. اینکه این هم یک نوع نمایانگر کردن حقیقت هست که ما از اونها یاد بگیریم که اون که حاضره که بره کشته بشه، ما تا چه اندازه میتونیم خودمون رو اصلاح کنیم در حقیقت گویی و راستگویی. یه مطلب دیگه هست که ما در جستجوی حقیقت در آثار بهایی خیلی تاکید شده. چه 7 وادی رو که میخونیم، وادی اول وادی طلب هست که طرف طالب دیگه میخواد حقیقت رو کشف بکنه. چه کتاب ایقان رو میخونیم که در عرض 48 سال هست بهاءالله اون رو نازل فرمودن، میبینیم که همش راجع به این متشابهات رو که تو آثار ادیان اومده بود توجیه میکنن که ما چشممون باز بشه و حقیقت رو، حقیقت‌های معانی و عرفان واقعی رو کسب بکنیم از طریق این کتب
و از طریق این دیدگاه. ببینید من دو مرتبه راجع به این موضوع، راجع به چاه گفتم، بذارید یه اشاره دیگه بکنیم. هر موقعی که سال میگذره و ایستر میدونید چیه؟ سال در واقع شهادت عیسی مسیح و صعود جسمانیش به بهشت. تو خود انجیل گفته شده که بهشت جایگاه فلش و بلاد، یعنی گوشت و خون نیست. اون اومدن کنار گذاشتن. ولی این داستان این که 3 روز بعد از شهادت عیسی ابن مریم ایشون از قبر بلند شد و رفت به هیون، به بهشت. بی خود نبود دختر سراغ بهشت جهنم بوده. اینا یه چیزایی است که مونده تو ذهن افراد، حتی با تمام تحصیلات هنوز تو اون غرق در اون قسمت هستن. و این نشون میده که از این طریق رفتن به بهشت برایشون فرض کنید مطرح بود. بنابراین هر سال این برنامه رو دایر میکنن و اینکه خود پولس به قرنطینیان که کورینتیانز یکی از 13 تا رساله های پولس در انجیل هست خطاب میکنه، میگه there is a physical resurrection and there is a spiritual resurrection. بعد توجیه میده که resurrection واقعی is a spiritual resurrection، یعنی صعود، قیام روحانی، قیام واقعی هست، نه جسمانی. ولی اینا رو همه رو کنار گذاشتن، چون یه جمعی رو تونستن هر سال بیارن تو کلیسا و قیام جسمانی رو روش توجیه بدن یا شرح بدن که مردم بیشتر حواسشون تو این بده. بعد سوال من از دانشجوها، من تو دانشگاه سوالم میکردم از شاگردان، میگفتم این همه هواپیما رفته، این همه میسر ما فرستادیم، موشک فرستادیم، این همه اسپیس شیپ رفته تو این هیون و تو این کازموس رفته، حتی به ما هم رفته، اینا چطور سر راهشون از مسیر رو پیدا نکردن جسمش رو؟ گاهی وقتا باید افراد یه سوال کرد، اینجاست که سوالات فلسفی پیش میاد که دوزاری افراد بیافته، وگرنه تحصیلات ظاهری چون هیچ وقت این موضوعی مذهبی رو یا دینی رو سوال نمی کنن، مورد سوال قرار نمیگه که طرف ازم فکرشو بکنه. بنابراین میاد دکتراش هم میگیره، مدرکه هم میگیره، ولی هنوز فکر بسته در عالم قبل هست و هنوز به این چیزا به حالت متشابهات نگاه نمیگه. حتی مطلب Son of God، حضرت مسیح پسر خدا. آخه ببینید ما کاری که کردیم اومدیم خدا رو بردیم در تمثیل خودمون خلق کردیم، که باید برعکسش باشه، چون تورات میگه خداوند ما رو در تمثیل خودش خلق کرد. تمثیل جسمانی هم این نیست، این تمثیل روحانی هست. این داستان میگم راجع به جسم داره. این تمثیل روحانی یعنی صفاتی که در خداوند هست، در حقیقت او هست، بالقوه در ما انسان ها وجود داره. اگر میگیم خداوند عشق هست، همه ما بالقوه در وجودمون یا میتونیم عاشق بشیم و یا عشق بپذیریم. این بالقوه است. بالفعلش یه مقدار با محیط باید آشنایی پیدا بکنه و تربیتش درست بشه. پس بنابراین این مطلب که در تمثیل الهی ما خلق شدیم، این رو اومدن حالت جسمانی بهش دادن. خدایی است که هم می جنگه با، در تورات هست، خدایی است که می جنگه با کی؟ با یعقوب. بر همین هم هست که اسم یعقوب شد اسرائیل.
one who has fought with God. خدایی که میاد رو زمین، شما خیلی دفعات میبینید با افراد صحبت میکنه. ببینید اون موقع این متشابهات لازم بود به خاطر اینکه به قول پیاژه تو قسمت ایژوکیشن اینا خیلی تحقیقات کرده بود، میگه که بین سن 7 و 11 children are in concrete operational thought. یعنی concrete operational thought یعنی ما لمسی باید ملموس کنیم، لمس کنیم که یه چیزی رو درک بکنیم. الان average reader یعنی کسی که میتونه به اصطلاح یه چیزی رو بخونه درست تو امریکا 6th grade level. concrete operational thought یعنی ملموس و داره یه سطح. بعد وقتی که سطح فکر اینطور باشه و باید همه چیز لمسی باشه، انتزاعی براش سخته که یه چیز رو بفهمه که روح و حقیقت مسیح بود که رفت بهش، نه جسم. این انتزاعی، عدم انتزاعی فکر کردن به خاطر اینکه ما کالکتیولی یعنی گروهی در سطح عالم هنوز نرسیدیم به انتزاعی فکر کردن، abstract operational thought. یعنی مثلا از خودمون سوال کنیم چجور این آسمان و زمین به وجود آمده؟ هستی یعنی چی؟ آیا میشه چیزی رو ثابت کرد؟ سوالات فلسفی. اینا رو نمی کنیم، بلکه رفتیم تو دنیای ملموس و اونجاست که اشکال ایجاد شده و متشابهات ادیان رو ما تحت لفظی میگیریم، لیترال میگیریم و اونها رو از اون طریق میفهمیم. همه اینها اشکال ایجاد میکنه در فهم اون حقیقت. هست با خیلی تأکید فرمودن که ما وظیفه داریم که در طول عمر خودمون جستجوی حقیقت بکنیم. این حقیقت روحانی میتونه باشه، حقیقت جسمانی هم میتونه باشه، حقیقت عقلانی هم میتونه باشه، همه اینا با همه. بعد میفرمایند اگر میخوای درباره دین تحقیق کنی، عقلت رو هم به کار ببر، از ساینس، از علوم هم باید استفاده کنی، چون علم و دین مثل دو بال یک پرنده هستن و اگر هر دو قوی نشن یکیشون میشنه. پس بنابراین فقط زن و مرد دو بال یک پرنده نیستن، بلکه علم و دین هم، یعنی اینا تشبیه دیگه هست. عبدالله به کار بودن تشبیهی علم و دین، یعنی عقل رو به کار برد. حالا اینجا یک سوال مطرح میشه. ما علم تجربی که داریم و علم اصلا تجربی هست، ولی علمی که هواپیما میسازه با علمی که تشخیص میده که ایشون بیمار هست و با علمی که اون تشخیص میده که فشار خون داره، اینا یه فرقایی با هم دارن. اون که هواپیماها رو میسازه یا سپیسشیپ رو یا مثل موشک رو میفرسته، اون علمش هارد ساینس باید فوق‌العاده دقیق باشه. یک ذره اشتباه میتونه جون خیلی ها رو خطر بده. ولی و علم حتی دارو اینها، اون هم به اندازه پرفکشن، تکامل علم چیز نیست، علم هارد ساینس نیست، علم فیزیکی نیست. علتش اینه که ما انسان ها وسایل درونی بدنمون و از لحاظ شیمیایی و حتی افکارمون، ایموشنمون، احساسمون، همه اینا دخیل میشه که فشار خون بالا میره یا پایین میاد. چه مقدارش موروثیه، چه مقدارش ممکنه نمک باشه، چه مقدارش ممکنه چربی باشه. بنابراین بر همین هم از میگن one size doesn't fit all. یه دارو بر همه خوب نیست. یکیشون لازم داره، یکی دیگه‌شون لازم داره. یکی
چه میدونم 2 میلی گرم لازم داری، یکی همون دارو رو 5 میلی گرم لازم داری. اینی که نمیتونه، علم تجربی هم هستی بهتون میده اگر پایین رفت خب همونجا نگردون، اگر بالا رفت یه خورده بیشتر دارو رو میده. تجربه رو خود دکتر با شما میکنه و شما با خودتون از طریق گرفتن فشار خونتون. این یکیه. ولی در علم روانشناسی که در واقع پدر مادرش هم همون فلسفه بودن، فلسفه پدر مادر خیلی از علوم بوده، من جمله سوسیولوژی، جامعه شناسی و اینا. در علم روانشناسی بهش میگن سافت ساینس، یعنی علم نرم، سفت نیست. علتش هم اینه که من و شما دائم در حال تغییر تحولیم. شما دیروز ممکنه افسرده بودید، الان نیستید. ولی هواپیمای ریختی دنس نمی‌کنه. آدم‌ها بالا و پایین خیلی دارن. نه علوم هارد ساینس. بنابراین they are much more specific. حقیقت اونها خیلی فرق داره با حقیقت ما رو که بخوام بفهمن. هی با تو هی سوال می‌کنه، روانشناسی، روانپزشکی سوال می‌کنید، تازه یه حدسیاتی بزنید. بعدم شما بیاید بیرون از اون جلسه بگید طرف اصلا نفهمید من چی میگم، یا من اصلا اگری نمی‌کنم با این عقیده‌ای که ایشون داره. علتش اینه که human beings are unpredictable. خود ما انسان‌ها قابل پیش‌بینی نیستیم و به خاطر همین تا اندازه قابل پیش‌بینی هستیم ولی کامل نه. و همین هم هست که دارو رو باید سبک سنگین می‌کنه. نصایحی که بهمون میده باید سبک سنگین بکنه. It's all contingent، یعنی همش مربوط میشه به یک نوع محدودیت‌های دیگه که باید اینا رو کشف بکنه که بعد بهتر بتونه چیزی رو تجویز کنه. ولی آن تاپ همه اینها یه بیانی از عبدالوهاب مرتبه که بیشتر خودتون رو سعی کن، کشف کن تو این مسیر تحقیق کردن، جستجو کردن و حقیقت. این موضوع خیلی مهمیه که بیشتر شما وقتی که میخواید حقیقت رو کشف کنید که ببینید این آیا بر شما درست هست نیست، آیا نفعی به شما میرسونه نمیرسونه، بعد همین مسیر رو که طی میکنید میبینید بیشتر به وجود خودتون پی میبرید. Know thyself سهراب، خود را بشناس، یکی از بهترین راهاش تحری حقیقت یا جستجوی حقیقت است. جستجوی حقیقت زمان و مکان نداره، دائم باید انجام بشه. یه موقع شما میخواید یه ملکی رو بخرید، با جستجوی حقیقت بکنید دیگه. هر چی که ریلتور یا دلال به شما گفت شما فوراً قبول نمی‌کنید، یا هر پورسانتاژی که بانک بهتون داد که فوراً قبول نمی‌کنید. میرید شاپرم می‌کنید، با این صحبت با اون صحبت می‌کنید. این همش تحریه حقیقته، جستجوی حقیقت که بهترین رو پیدا بکنید. بنابراین جستجوی حقیقت در موارد مختلف به شکل‌های مختلف در میاد. می‌خواید با کسی ازدواج بکنید، بهتره که جستجوی حقیقت بکنید. میخواید طرف رو بشناسید، میخواید سوابقش رو بدونید. خیلی دفعات میگن یه بیانی هست از حضرت بهاءالله راجع که past is the mirror to the future. گذشته آینه آینده است. و روانشناسی best predictor of future behavior is past behavior. بهترین راهی که ما بتونیم تخمین بزنیم که طرف چه ریختی اعمال و رفتارش خواهد بود، نگاه کن به گذشتهش. من نمیگم که هیچ انسان قابل تغییر نیست، اینا اشتباه نشه، ولی گذشته هم باید نگاه بکنیم، چون احتمال من نوعی در این سن و سال بیام تغییر بکنم خیلی ضعیف‌تره تا یه بچه‌ای که 4-5 ساله شد. فروید شاید گاهی وقتا یه حرفای لیچار زد، ولی بعضی حرفاش هم خیلی خوب بود. یکی از حرفای خوبش چی بود؟ تا 5 سالگی فرمیشن پرسونالیتی، بس روانشناسای دیگه رفتن تا 7 سالگی هم مردن. بعد دیدن که هم از لحاظ وزن مغز و هم وقتی که بچه به بلوغ میرسه که در سن معمولا بگید اوریج 15 سالگیه، specialization of the brain takes place. specialization یعنی تخصص پیدا میکنه این مغزه.
هر قسمتیش برای یک نوع فعالیت‌های ذهنی و عملی. وقتی این به این درجه داره میرسه، حالا بیا هی سعی کن تغییرش بدی. برای چی هست که بیت العظم اینقدر تاکید میکنن که بچه‌هایی که بین 11 یا 12 و 14 هستن، قبل از اینکه از 14 ساله زیاد بگذره برید بهشون برسید. برای که تحقیق بعد از تحقیق نشون داده که سنای حساسی هست در دیولپمنت، در رشد، و باید هرچه زودتر به اونها رسید. بهترینش این از تولدش، از موقعی که متولد میشه. حالا اگر هم یه اشتباهی ادام کرده، خودشم هنوز عاقل نشده بوده، بچه دار شده بود و اینا، بیایید لااقل تا 14 سالگی اینا رو بهشون برسید، چون این موضوع خیلی مهمه. و در خاتمه در قسمت این موضوع به اصطلاح حقیقت و شناخت حقیقت که لازمه زندگی ما هست، و از تقلید سعی کنیم خودمون رو کنار بیاریم. تقلید قلاد است دیگه، قلاد دور گردن رو میگیره، حالت خفقان میده. اینا رو تشبیهی من میگم، یعنی فکر رو میگیره. شما این فکر رو میدید به آقای خاخام، آقای کشیش، آقای آخوند، آقای هرکی، اگر آقای تو باهای کامیونیتی هست با اون آقای یا خانم با هر کسی، و هر کسی که شما تسلیم بشه این عقلی که باید متفکرانه فکر بکنه و ارادتون رو بدید به یه نفر دیگه که بهتون بگه راه و چاه چی هست. You're a loser then. اونجاست که باختید. ما انسان ها خداوند بهمون یه عقلی داده، حالا عقیده به خدا داشتیم، خلاصه این جزء حقیقت کلی هست. ما انسان ها عاقلیم بالقوه، از هر حیوانی عقلمون بیشتر هست. اگر تمام حیوانات عالم جمع بشن نمیتونن این بیان و این جلسه رو پراکنده کنن. یعنی دیزاین، یه نقشه‌ای بکشن که بگن الان جمعیتی تو این سنتر جمع شده، ما بریم اینا رو پرت و پلا کنیم. یعنی از عقلشون عبور نمی‌کنه که این همیشه کاری بکنه. ولی یه آدم، یه انسان میتونه مرور رو هاستیج کنه. خیلی معذرت میخوام، نه که اجازه میخوام بگم، یعنی انسان میگفتن حیوان ناطقه، یعنی قوه عقلانی داره، هم میتونه خودش اکسپرس کنه، هم میتونه بازگو کنه، بیان کنه، و هم از خودش میتونه دفاع کنه. و این موضوع خیلی مهمیه. بنابراین اشرف مخلوقات هست. انتظار از این اشرف مخلوقات خیلی زیاده. ما نمیتونیم قلاده فکری دور گردنمون بندازیم و تسلیم به یک مرجع رجوع بشیم و اونها بر ما تصمیم بگیرن که چه درست است و چه چیزی غلط است. این کار رو بکن، اون کار رو نکن. یک تعالیمی با هر دینی میاد. اون تعالیم بهترین راه، اگر آپ تو دیت باشه و برای این دور زمانه باشه، بهترین راه نجات بشر است. به شرط که آشنا بشیم و اونها رو سعی کنیم در زندگی شخصی خودمون پیاده کنیم. اون وقت هست که به حقیقت واقعی رسیدیم و نفعمون هم شامل حال خودمون خواهد شد و هم به دیگران خواهد رسید. نظرمون خیلی ممنون از وقتتون. خیلی سپاسگزارم از خانم دکتر بتل عزیز. دوستان عزیز، زمان پرسش و پاسخ هست. تقریبا حدود نیم ساعت فرصت هست که در خدمت خانم دکتر باشیم و سوالات شما رو جواب باشیم. من اونجا میشینم که نوبت ها رو براتون بگم. این کشف حقیقت رو به فکر یا به روح یا به صوله، یعنی فقط به فکر به نظر شما
ببینید ما وقتی صحبت میکنیم راجع به فکر، یک بیانی هست از عبدالبها که میفهمه حقیقت انسان رو به انسان هست. در جای دیگه میفهمه حقیقت انسان فکر انسان هست، چون فکر نمایانگر خود روح هست. یعنی وقتی که ما میگیم که بچه وقتی در رحم مادر شکل میگیره، در موقع اینکه به اصطلاح فرم میشه، شکل میگیره، در همون موقع روح که ما میگیم تجلی هست از خداوند، در واقع ارتباط حاصل میکنه با اون نطفه و باعث روح، یعنی حضرت عبدالبها میفرماید خود اون روح باعث رشد این میشه، ولی جسمه حالت وسیله داره، احتیاج به غذا و نوتریشن و دیگه داره. بنابراین قوه حیات ما روحی است که باعث به اصطلاح رشد ما انسان ها میشه و ما میخوایم که این قوه حیات این باتریش بیشتر بشه، قوی‌تر بشه. بنابراین از طریق تحقیق کردن، حقیقت رو کشف کردن، راه و مسیر صحیح‌تری ما میتونیم پیدا کنیم که همونطور که گفته شد نفعمون به خودمون برسه و دیگران نه ضررمون. بنابراین روح یک موضوع خیلی مهمی است. منشأ و بفرموده است عبدالبها منشأ و مبدأ جمعی فضائل هست. البته وقتی ما میگیم فضائل و اینها رو ربط میدیم به حقیقت کلی یا خداوند یا به هر اسمی که بدونید، خداوند رو وقتی ما راجع به فضیلت صحبت کنیم محدود میکنیم، یا حتی صفت رو وقتی میگیم خداوند عشق هست، بفرموده است مسیح خداوند محبت هست یا عشق هست، اینها در واقع میتونه خداوند رو محدود بکنه وقتی با دیدگاه فقط عشقی که بین من و شماها هست. اون خیلی کلی‌تر از عشقش هم یه قوه جاذبه است که دنیا و کائنات رو در واقع نظم و انظام و انتظام داده بهش، نظم داده. بفرمایید. من سوال دارم راجع به حضرت مسیح شما فرمودید. می‌خواستم این جریان به اصطلاح شام آخر که میگن حضرت مسیح شراب خوردن و اینا نوشیدن، این چجوری از نظر واقعی که نمیتونه باشه، من به نظر من جور در نمیاد. آیا از نظر روحانی هست این؟ بله، می‌فرمایند یه عروسی بود که مسیح در اون تشریف داشتن و کوزه های آب بود، یه نفر ازشون خواست که این آب رو شراب بکنه. این رو بهائی‌ها البته به حالت معنوی میگیرن، این هم جزو متشابهات هست. چون اگه شما طرز دیگه بگیرید پیغمبر خدا واین میکر میشه، میدونید، یعنی به عنوان الکل که شما میدونید یعنی drugs. As a matter of fact, alcohol does more harm to society than all the other drugs combined. مثلا ما انگلیسی می فارسیش میکنیم. الکل تحقیقاتی که شده چون به خاطر اینکه لیگال دراگ هست، آزاد هست، قانونی هست، ضرر و ضررش از مجموعه بقیه دراگا بیشتر هست. این تحقیقاتی چندین سال پیش شد چون کلی و جهانی و به اصطلاح خیلی حالا این چه نوع ضررهایی به کبدتون میرسونه، به عقل میرسونه، عقل رو ضایع میکنه در تصمیمات. بلخص از یه حدی که بگذره فرق داره با اینکه فقط شما قهوه بخورید یا چایی بخورید و کافینش مایند آلترینگ دراگ باشه. این مایند دیستورتینگ دراگه، یعنی این عقل رو ضایع میکنه، از در جاجمنت، در تصمیم گیری، در قضاوت دچار اشکال میکنه. بنابراین وقتی ما صحبت واین میکنیم در انجیل اومده، کاملا برداشت چیز صحیح تر هست. یعنی وقتی که فکرش میکنیم و ادعایی که اصل مسیح داشته، عظمتی که اصل مسیح داشته که واین میکر که نبوده، این چه الکل میکر نبوده، میدونی اصلا در شأن اصل مسیح نیست. البته خیلی از روایات اومده، یه بیان این هست عبدالبها راجع به روایات تورات درباره مثلا همخوابگی حضرت لوط با دخترانش
پس تقریبا بعضی از روایات تورات اصالت تاریخی ندارن، من جمله داستان حضرت لوط و همخوابگی او با دخترانش. گفتم thank you very much که این رو حل کردم، چون وقتی من تورات انجیل در تهران میخوندم، یه کالجی میرفتم به اسم کالج دماوند، مال مسیحی ها بود، اومده بودن باهایی و مسلمان همه رو مسیحی بکنم. گفتم تو کتابخونه که میخوندم چی بایبل هم تو خود کورسم بود، یه سال اولد تستمنت و نو تستمنت رو میخوندم و به اینجور چیزا برخورد کردم، دیدم که خب خیلی متشابهات خیلی لازمه و یعنی انسان دچار اشکال میشه اینها اگر تحت نفسی بگیره. هست از این داستان ها زیاد هست، همون فرض کنیم جنگیدن با خدا و اینها بیشتر در اون سطح. ببینید شما همیشه باید حقیقت رو نسبی بگیرید، حقیقت در اون موقع در اون سطح اینجور داده شده. ولی الان بگیم مثلا من الان بیام وارد این جلسه بشم، قبل از اینکه پارک بکنم اینجا یه دفعه خدا رو بیرون دیدم باید با من حرف زد، شما فکر می‌کنید من باید برم تیمارستان، درسته یا نه؟ به درد امروز نمیخوره که من یه همچین حرفی بزنم وقتی با اون حقیقت ما داریم پیش میریم. بنابراین این حقیقت نسبی هست. در یه زمانی وقتی با بچه ها حرف میزنید باید در مورد جنگ خدا با یعقوب صحبت میکنید، وقتی با بزرگترها صحبت میکنید در سطح عقل و شعور اونها مطلب گفته میشه. بر همین هم هست که دین استمراریه، یعنی سطح بلوغ ما که بیشتر میشه اون حقیقت یکیه ولی طوری ارائه داده میشه که در سطح ما باشه که ما بهتر بفهمیم. در سن پایین‌تر که هستیم در اون سطح داده میشه. اشکال کار اینه که وقتی اونا رو نمیفهمیم میایم این داستان‌ها رو حالا تکرار میکنیم با همون حالتهای ملموسی و لمس کردن اون داستان‌ها. بعد مردم میگن دین یعنی خرافات. نمیخوام بگم که دین یعنی خرافات. دین اصلا خرافات نیست. باید زمان و مکان رو تشخیص داد. و الان باید چی اومده؟ آیا حضرت بهاءالله با ما اینجوری صحبت میکردن؟ آیا حضرت بهاءالله هیچ وقت تو کتاب‌های بهایی میخونید که بگن که فرشته بتل با خدا رفت حرف زد؟ یه همچین چیزی شما یاد فرشته بتل مثال بود. هر کسی که با خدا رفته باشه حرف زده باشه از این چیزا داستان ها نمیخواد. گاهی از اوقات شاید یه اشاره‌ای فرض کنید به یه افرادی بشه که یک مقدار تجربیات روحی و روحانی داشتن، ولی اصلا دیانت بهایی doesn't make a big deal out of those things، یعنی چیز مهمی نیست. خب شما تجربه داشتی و خیلی هم حتی گفته شده که آره احساس کردم که واقعا حق با من بود یا خداوند با من بود. خب اینا احساسای شخصیه، that's fine. ولی چیزی که بیاد تو کتاب و سندیت داشته باشه نه، ما نداریم. حتی دیگه شده راه دور بریم. شهادت از اعلی 750 تا اونجا جمع شدن سربازا، گروه های 250 شوت کردن. ایشون یه مقدارم تناب که بسته بودن یه خورده بالا برده بودن. حالا چی شد که این همه توفان گلوله نخورد بهش؟ این داستانش هست ولی هیچ وقت دیدید که جامعه بهایی یعنی یا هست بهاءالله بعداً بیان یا هست ولی امرالله صحبت بکنن این قلوبش بکنن به یه شکل دیگه ارائه بدن. نه یه واقعیت چرا ناسخ و تاریخ ایرانی که مسلمین نوشتن شهادت دادن که ولی همچی جریه همچی اتفاقی افتاد. بعدم ایشون حی حاضر اونجا گفتن که تا من کارمو تموم نکنم همه تونم دورم جمع میشید من نمیتونید بکشید. بعضی هم دنبال معجزه میگشتن. بعضی هم دنبال معجزه، بعضی به عنوان اعجاز نگاه کردن. ولی معجزات از تو بهاءالله علنا میفرمایند بر افراد ضعیف هست. نگاه کنید یعنی باید خیلی جنبه عقلانی رو میخواد بالا ببره.
میفهمید کلمه معجزه از اعجاز میاد. عجزه یعنی شما عاجزید از کردن یک کاری، از انجام دادن یک کاری. بنابراین که شما یک کاری میکنید که بر من خیلی در سطح بالاست و من عجز دارم، میگم شما معجزه میکنید. درستی که شما میگید نه اصلا یک کار خیلی عادی، من این کار مرتب دارم انجام میدم. فرمودید از بازار میاد از سیاه چالش داشتن ما یه وحدشون میرسیده ای کنه میگن خداوند با من صحبت میکرد. نه و صحبت به این فرم که بیان و بگم میگه یک اکسپریانس چون روحانی داشتن، ولی وارد این چیزا که اصلا چون خود سوژه وحی و اینا همه مورد سوال قرار میگیره. باید نگاه کرد، ایشون یه ادعایی داشتن، باید نگاه کرد خود چی گفته، آیا علاج درد عالم و عالمیان این هست یا نه؟ اگر هست در راه این تحقیق قبول، چون به نفع خودتون دیگران و به نفع همه. اگر هم نیست بندازیدش دور. It's as simple as that. در شما میخوام این مسئله وحدت در کسرت رو یه مقدار بازش کنید. وحدت در کسرت رو بازش کنید. وحدت در کسرت خیلی هم سوال بسیار بجاییست. خیلی ممنون. بله، وحدت در کسرت unity in diversity انگلیسیش میشه یا oneness in diversity. وحدت در کسرت به این معنی است که من برداشتم هست، این هست که ما انسان ها کثیریم دیگه، از سوابق تاریخی متفاوت، از سوابق ادیان مختلف، از سوابق نژادهای مختلف و همچنین حتی از یه نژاد هم که باشیم هممون که اینه هم همه ایرانی هستیم، یه شکل که نیستیم. بنابراین کثرت وجود داره دیگه، ژن‌های مختلف، هر کدوم هم یه سازی می‌نوازه. اوکی، this is human being. حالا وحدت میخواد بگه که یک حقیقت کلی هست که واحد هست این چیز. حالا هر سازی هم بنوازیم و از هر مملکتی هم بیان، هر نژادی هم داشته باشیم، فرهنگامون هم متفاوت باشه، یک انسانی. حتی یه چیزی که باید خیلی مواظب بود، یه چیزی من روی یوتیوب پیدا کردم راجع به different breed of men. ما breed of men نداریم، breed of سگ داریم. معذرت میخوام، سگایی داریم که شما شاید بهتر بدونید اسمای مختلف دارن و بریدهای مختلف، خیلی با هم متفاوت، شخصیت‌های فوق‌العاده متفاوت، بعضی بسیار هار و خیلی هم سخت هست که اونا رو تیمشون بکنن، اون رو بهش میگن برید، different breeds. تو حیوانات هست، ولی تو انسان ما we don't have different breeds of people. هممون یک انسانی، یک حقیقت واحد هستیم. این موضوع فوق‌العاده مهمه. بنابراین وقتی که میگه که وحدت در کشور، نگه وحدت در بریدهای مختلف، چون یک انسانی، یک حقیقت کلی هستیم. واحد شدن یعنی به اون حقیقت پی ببریم، نگیم شما سیاهید، اون سفیده، این زرده، این آبیه. یا نگیم که شما چون از افریقا اومدید، اون برچسبی که یک سیاستمدار زد که از اون ممالک اومدن، یک برچسب توهیان، با توهین به این افراد زده شد، با این دید نگاه نکنیم. با این دید نگاه نکنیم که هر کسی که وارد امریکا میشه حتما با چشاش زاغ باشه و موهاش بور باشه و پوست صورتش هم سفید باشه. ببینید اونجا هست که این وقتی میگه وحدت در کشور، جمعی عالم و عالمیان یک انسان در واقع، یک حقیقت انسانی هستن. همه باید به هم نزدیک، به همه باید فرصت داد که پیشرفت بکنه، به وحدانیت خودشون هم پی ببرن که به هم دیگه نزدیکتر بشن. حتی ازدواج‌های متفاوت با ادیان با گروه‌های مختلف ما دیدیم. این یه طرف یوتیوب تو ازدواجی که تو کازینا میشه، رفته بودن تحقیق کرده بودن، اونا رو گفتن بریدهای مختلف، تو اون بود که من تماشا میکردم.
تو کازینا خب ما می‌بینیم که احتمال مشکلات ارثی بیشتر هست. علتش هم این هست که اگر من برم با کازینم ازدواج کنم، چون هر انسان یه مقدار دیفکتیو جینز داره، یک مقدار ژنای ناباب داره، دیفکتیو دیگه، اشکال داره ژنش. من با کازن فرست کازنم که 12.5% ژنتیک کانکوردنس ریت دارم، یعنی اینقدر به هم از لحاظ ژنی نزدیک هستیم، احتمال این که بچه ما همون دیفکتیو جین دوتاییمون رو بگیره بیشتر هست تا من برم با یه امریکایی یا یه افریقایی یا یه استرالیایی ازدواج کنم. بر همین که هست عبدالبها به قولی خانم استاد تو اون دانشگاه گفت این حرفای 100-200 سال پیشه و هنوز ما کچاپ نکردیم با اینا. میفرمایند هر چه دورتر در ازدواج بهتر، نسل آینده بهتر. و ژنتیکلی مطلب خیلی درسته. حتی ما دیدیم از خیلی لحاظهای دیگه، از لحاظ لوکس و اپیرنسشون و هوش و استعدادشون، خیلی چیزا ما می‌بینیم که احتمالاً بچه‌ها بیشتر هست چون ژنای بد با هم دخیل نمیشه، حتی که هر دوم داشته باشن که دارن، ولی به قدری دورن که با هم عین هم نیست در موقع تولید نسل. این هدف از این که وحدت در کسرت یعنی همه بار یک داری و برگ یک شاخسار. بنابراین هرچی بیشتر همدیگه رو بفهمیم و با هم آشنا بشیم و از وجود همدیگه لذت ببریم و یاد بگیریم، پیشرفت انسان ها بیشتر میشه. آیا در اقوام به اصطلاح ادیان دیگه این وحدت در کسرت هم قبول دارن؟ آیا بهش بها میدن؟ من تنها چیزی که میتونم اینکه cousin marriages were not forbidden. تو باهای فیت هم cousin marriage forbidden نیست، یعنی من نشده، ولی هست عبدالبها ببینید مبین بودن، فرمودن هرچی دورتر در ازدواج بهتر. آیا در ادیان دیگه وحدت در کسرت به این فرم؟ نه هست. ببینید حتی یه بیانی هست از حضرت مسیح که در واقع اون رو تو you see this in John, Gospel John، 4 تا گاسپل بود دیگه. John's Gospel he says ببرید این تعالیم مسیح رو و با عالم شریک بشید. البته عالم در اون موقع فکرشون امریکا و افریقا و اینا اون فرم نبود. عالم اون موقع محدود بود به رومن امپایر و یه مقدار وسیع‌تر اطراف بود و یا نیشن بودی که از محمد رو بردن بیشتر رو نیشن ها، یعنی ممالک مختلف. و بیان از بهاءالله وقتی فرمان عالم بین باش نه خود بین، این بیشتر جنبه جهانی داره و دنیوی و حتی تعالیمی که دیانت بهایی برده از لحاظ تشکیلات بهایی، تشکیلات بین المللی، اینا همش بده، اینا جدیده. ادیان قبلی فقط برای همون قبیله و برای همون شهر و برای اطراف خودش چون بهایی دولت جهانی هست، از واقع من که بعدا در کسرت تمام مردم دنیا از یگانگی و از اون اتحاد باید استفاده کنیم. یه بیانی هست از هسته اعلی از هسته باب می‌فرمایند که جمعی ادیان بالقوه برای وحدت اومده بودن، ولی چرا وحدت نشد؟ یکی عدم لیاقت پیروان و یکی عدم دسترسی به proper communications، وسایل نقلیه نبود دیگه، جاده‌های چیز هواپیمایی که نبود. به طبیعی الان دنیا وسیله‌اش هم فراهم شده، سال هم هست، یعنی بین در عرض همین 150-60 سال پیشرفت‌های application of science، یعنی به ظاهر دیدن اینها با هواپیما و اینا، همه اینا در همین قرن اخیر بیشتر in the 20th century یه مقدارم شیپ و قایق و کشتی و اینها همون late 1900s
1800s I'm sorry بله 18 اون موقع بود. دیگه سوال دیگه دیدگاه دیگه can add delete you can challenge I like those two. آقای دعوت از نظر دین بهایی با روح میشه حرف زد یا نه روح‌های گذشته رو؟ خیلی سوال بسیار خوبی است. سوال این است که آیا در دیانت بهایی با روح میشه صحبت کرد روح گذشتگان؟ یه اصطلاح فارسی هست انشاءالله که من درست به خاطر بیارم میفهمن من دنبال لغت فارسیش میگردم که روح رو احضار روح Thank you very much. خیلی ممنون. احضار روح کردن رو حضرت عبدالبها میفرمایند نکنید و he has not encouraged us to do that. حالا آیا حقیقتی داره یا نداره اون امر صلاحیت دیگه خود شخص برای که بعضی تجربیات شخصی رو یه چیزایی دارن و کسی دیگه نباید بیاد بگه که خب نه این افکار خودت بوده یا تخیلات خودت بوده یکی دیگه بیاد بگه اوهامه هر چی هست is valid for that person ولی discouraged to احضار روح رو میفرمایم کاری نداشته باشه جزء اون پیشرفت خودش رو کنه اگر لازم بود روح خودش میومد با ما صحبت میکرد با ما صحبت کنیم وقتی از طریق خواب و اینا ممکنه یک مقدار اینجا ارتباطاتی حاصل بشه ولی مثلا فرض کنیم من پسرم که چندین سال پیش از این عالم رفت هیچ وقت احضار روح نکردم مثلا